قبل از شروع برنامه یه موضوعی میخواستم باهاتون در میون بذارم. ویدیوی 50 ما هم از راه رسید. برای خود من که غیر قابل باوره. مرسی از همه حمایتاتون، از همه کامنتاتون و امیدوارم که تا جایی که میتونم این مسیر رو ادامه بدم. بالای 100 تا فیلم مختلف، کلی سریال تو ژانرهای مختلف معرفی کردم. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه و تمام سعیمو میکنم که اون جوری که دوست دارم، اون جوری که شما دوست دارید این کانال بره جلو و با قدرت ادامه میدیم. پس بریم ببینیم سینمای اکشن کره تو پارت 4 چه فیلمایی داریم. خوش اومدید به مووی دیلر. تا الان 3 تا پارت از این سری برنامه‌ها رو داشتیم. 15 تا فیلم اکشن از سینمای کره معرفی کردم بهتون. سینمای کره تو ژانرهای مختلف هم خیلی فیلم‌های خوب داره. مطمئنا سراغش میریم، قبلا سراغش رفتیم، راجع بهشون صحبت کردیم. ولی توی این سری برنامه‌ها تمرکزمون بیشتر روی سینمای اکشن کره است. سینمای اکشنی که خیلی متفاوته. الان میشه گفت بهترین فیلم‌های اکشن از اون سینماست که دارن میان، نه هالیوود. برای همینه که میریم کندوکاو میکنیم، پیدا میکنیم، اینجا معرفی میکنیم. فیلم اولمون اسمش است سوبوک، محصول 2021. یه اکشن نرم و جذاب. تو خلاصه داستان این فیلم اومده که یه مأمور سابق غرق در خستگی و گذشته‌ای که مثل یه سایه دنبالش میکنه، مسئول محافظت از یه پسر بچه عجیب میشه. پسری که به دنیا نیومده، ساخته شده و بدتر از همه این که خودش هم نمیدونه چرا دنیا اینقدر از وجودش میترسه. این دو نفر، یکی که دیگه امیدی به زندگی نداره و یکی که تازه معنی زنده بودن رو میفهمه، وارد سفری میشن که هر لحظهش مرز بین انسان بودن و سلاح بودن رو محو میکنه. بهتون گفتم یه اکشن نرم. منظورم چی بود؟ منظورم این بود که اکشن زیادی نداره این فیلم، ولی اکشنش خیلی بجاست. درست استفاده شده، به اندازه استفاده شده. تمرکز فیلم بیشتر روی رابطه بین این دوتا شخصیته. چجوری با هم کنار میان، این رابطه چجوری شکل میگیره و چجوری جلو میره. جلوه های ویژه تمیز، یه ریتم قابل کنترل و اون نگاه احساسی فیلم که شما رو درگیرش میکنه. چرا باید این فیلم رو ببینید؟ چون که این فیلم خیلی برای سرگرمی نیست. بار احساسی فیلم یه کاری میکنه که فیلم تو ذهنت بمونه و اون صحنه‌های اکشن که زیاد نیست ولی خوب و بجا و درسته و کاری میکنه که فیلم تو ذهنت تا مدت‌ها بمونه. سوبوک، محصول 2021 رو از دست ندید به عنوان اولین فیلم. 누가 노리는 겁니까? 일단 거기로 가 있어. 곧장 지원팀 보낼 테니까. فیلم دوممون The Merciless، بی‌رحم، محصول 2017. یه نئونوار باحال کره‌ای. از اون فیلمایی که شما رو میبره تو خیابونای سرد و تاریک با اون تابلوهای نئونی و آدمایی که نمیدونی باید به کدومشون اعتماد بکنی و کدوم اعتماد نداشته باشی. بریم ببینیم که خلاصه داستان این فیلم چیه. یه خلافکار با تجربه و یه تازه وارد مرموز توی زندان کم کم به هم نزدیک میشن، اما هیچکس نمیفهمه این رابطه رفاقت، معامله است یا مقدمه یه خیانت سنگین. شهری که همیشه بارون میباره، خیابونایی که توش همه دنبال یه فرصت یا یه ضربه آخرن. این دنیای این فیلمه، دنیای فیلم مرسیلس. همونجوری که گفتم یکی از ویژگی‌های جذاب فیلم اون رنگ نئونیشه. دوربین خیلی آروم حرکت میکنه و خشونت فیلم هم بیشتر از این که بخواد به تو انفجار نشون بده، توی دعوای دو طرفه. اکشن خوبی داره، بزنای خوب و جذابی داره و این اکشن حساب شده و این بزنا درست و بجا و به موقع استفاده میشه توی این خیابونای خیس، زیر این تابلوهای نئونی و همینجوری که گفتم با یه فیلمبرداری خیلی جالب و جذاب. شما رو یاد فیلم‌های خیلی باحال دهه 70 میندازه. اگه دنبال فیلمایی هستی که به همه شک داشته باشی، ندونی که کدوم شخصیت خوبه، کدوم بد، کدوم خاکستری، این فیلم دقیقاً همونیه که مطمئناً تو رو راضیت میکنه. پس فیلم دوم ما مرسیلس. این یکی دیگه خیلی فیلم خفنیه.
پادشاه مواد، دراگ کینگ، محصول 2018. تو دهه 70 تو شهر بوسان، دوران آشفته‌ای که هر کسی دنبال راهی برای پولدار شدن بوده. یه مرد معمولی درست وسط همین هرج و مرج کم کم خودشو میکشه بالا. از فروش مواد شروع میکنه و قدم قدم پا به دنیایی میذاره که هر روزش مثل یه قمار تازه است. هر چی بالاتر میره خب مسلما دشمناش هم بزرگتر میشن. معامله ها سنگین‌تر میشه، خیانت ها هم در کنارش خیلی خیلی بزرگتر میشه. فیلم خیلی باحال اون فضای سیاسی و کثیف دهه 70 کره رو نشون میده. خشونت فیلم خیلی ناگهانی و بیرحمه. یه موقع‌هایی یه صحنه‌هایی می‌بینید یه جوری همدیگه رو کتک میزنن، از یه سلاحایی استفاده میکنن که اصلاً توقعش رو نداری. فیلم خیلی خیلی واقعیه. اون حس فانتزی و اون جور اکشنا رو نداره. شما رو میبره تو دل داستان، تو دل این قضیه مواد فروشا چی کار میکنن، چجوری با هم کنار میان و چجوری به هم خیانت میکنن و در آخر چجوری همدیگه رو کتک میزنن. بله، یکی از اون اکشنای جالب و جذاب و جونداری که تو این سالا تو سینمای کره ساخته شده. پس فیلم سوم ما دراگ کینگ. 뽕을 일본에 팔면 이거 애국가 이거. 애국자 나셨네. 대단한 건 인정해. فیلم چهارم ما یه کار جالب و جذاب و یه کمی قدیمی تره. تایگر، ببر، محصول 2015. این فیلم با بازی بازیگر خیلی محبوب و مطرح سینمای کره چوی مین سیک ساخته شده. کسی که خب مسلماً توی فیلم اولد بوی نقش آفرینی شنیده بودید و همچنین نقش منفیش توی فیلم I Saw the Devil. فکر میکنم هر دو تا فیلم رو میشناسید، از مطرح ترین و معروف ترین فیلم های سینمای کره هستن و ایشون هم یکی از مسلماً مطرح ترین بازیگرا. اینجا زده به قلب طبیعت و شکار ببر. یه شکارچی افسانه‌ای که سالهاست اسلحه رو کنار گذاشته مجبور میشه دوباره وارد کوهستان‌های مه‌آلود بشه. جایی که آخرین ببر کره تبدیل به سایه‌ای واقعی و اسطوره‌ای شده. این دو شکارچی و حیوان هر دو زخمی گذشتن و هر دو سرنوشتی دارن که انگار از دل طبیعت بیرون اومده، نه از اختیار انسان. داستان خیلی جالبه. بله، یکی از معروفترین و مطرحترین شکارچی‌های ببر که زخمی شده، سالیان سال از کار کشیده کنار، بهش پیشنهاد میشه که بره و تنها ببر باقی مونده توی اون کوهستان رو شکار کنه. ببری که انگار منتظره که این شکارچی بیاد. فیلم شما رو میبره توی کوهستان، توی اون سرما میره توی وجودتون و اینکه با این شخصیت همراه میشید میفهمید که چرا واقعا چرا این سختی رو به خودش میده، این زجر رو تحمل میکنه که این ببر رو شکار کنه. برای مطرح شدن، برای اینکه پول بیشتری به دست بیاره. ببینید سکانس‌های فوق‌العاده زیبایی داره و خودتون تماشا. 어차피 잡힐 거 아니야? 아버지랑 나가 한번 잡아보면 어떨까? و اما فیلم آخر، فیلم پنجممون، The Chaser، تعقیب کننده. میشه گفت مطرح ترین فیلم توی این 5 تا و یکی از بهترین فیلم های سینمای کره. نه بهترین فیلم های اکشن، بهترین فیلم ها. به کارگردانی ناهونگ جین. این کارگردان کیه؟ چندین بار راجبش توی کانال صحبت کرده بودیم. این فیلم چیسر اولین فیلمیه که ساخته. بعد از اون تو سال 2010 فیلم یلو سی، رودخانه زرد رو ساخت که توی همین کانال راجبش صحبت کردیم. لینک این ویدیو رو میذارم بالا اگه دوست داشتید اون ویدیو رو هم ببینید. بعد از اون چه فیلمی ساخت؟ بله، ویلینگ، شیون، یکی از متفاوت ترین و بهترین فیلم های سینمای وحشت. این آقا حق بزرگی به گردن این کانال داره، مدام ازش صحبت میشه. و فیلم بعدی که به عنوان نویسندش بود فیلم بود به نام مدیوم. راجع به اون فیلم هم ما توی کانال صحبت کردیم. پس آدم شناخته شده ایه برای کانال ما. ولی اولین فیلمش یه تریلر اکشن خیلی خیلی جذاب. یه پلیس بازنشسته تو تاریکی شب‌های سئول دنبال دختری میگرده که ناپدید شده و اون تنها کسیه که میفهمه زمان دشمن اصلی این قضیه است. باید تو سریع‌ترین زمان ممکن این دختر رو پیدا کنه. این فیلم تعقیب و گریز نیست، نبردیه با زمان. هر کوچه، هر پیچ، هر تماس تلفنی میتونه
آخرین امید باشه یا حتی نقطه پایان. توی این فیلم یکی از شدیدترین حسای تعقیب و گریز رو مطمئنم تجربه میکنه. این پلیس کوچه به کوچه، خونه به خونه تعقیب میکنه این قاتل رو و همزمان داری میبینی که چه بلایی داره سر این دختر میاد. عجیب غریب تو روانت تاثیر میذاره و عجیب غریب باش همراه میشی. هرس میخوری، عرق میریزی و میخوای خودت بری توی فیلم که کاری انجام بدی و دقیقا همون جاییه که فیلم میزنه به هدف. درسته، میزنه به هدف. کاری از دستت بر نمیاد. دعا میکنی که برسه به موقع و نجات بده این دختر. به عنوان اولین فیلم کارگردان فوق‌العاده جذاب و دیدنیه. به خودتون پیشنهاد میدم خودتون به بقیه پیشنهاد بدید، به بقیه هم بگید که به بقیه پیشنهاد بده. این یکی از بهترین فیلم‌های سینمای کره است، یکی از بهترین فیلمایی که توی این کانال معرفی شده. پس فیلم پنجم ما محصول 2008 چیسر. این 5 تا فیلم ما بود. بازم تشکر ازتون به خاطر دیدن این ویدیو، به خاطر دیدن همه ویدیوها. این 5مین ویدیو ما بود. لایک و سابسکرایب، زدن اون زنگوله، کامنت و تا برنامه بعد. Baby shut me down.